اپل خانواده آیپاد رو حدود 2 هفته پیش برای همیشه دیسکانتینیو کرد، به این معنا که دیگه هیچ محصولی با اسم آیپاد تولید و عرضه نمی‌کنه و در واقع آخرین محصولی که با اسم آیپاد بود، یعنی آیپاد تاچ نسل 7 رو هم دیسکانتینیو کرد و گفتش که دیگه هر موجودی ازش داشته باشه به فروش میرسونه تا تمام بشه و دیگه نسخه جدیدی از این محصول تولید نمی‌کنه. تو این 2 هفته هم که این خبر اومد، آیپاد تاچ تقریبا سولد اوت شده تو خیلی از کشورها و دیگه حتی صفحه‌اش از سایت اپل حذف شده. من همون 2 هفته پیش یه دونه آیپاد تاچ نسل 7 رو برای یادگاری گرفتم و میخواستم توی این ویدیو با هم به اشتراک بذاریمش. یه ویدیو خودمونی باشه، خاطراتم از آیپاد رو بگم، تأثیری که آیپاد توی زندگی من و خیلی از هم نسلای من گذاشت و یه مرور خاطراتی داشته باشیم. برای نسل من و 2 سه نسل قبل من خیلی محصول تاثیرگذاری بود، یه چیزی بود که توی دوران جوانی، نوجوانی، کودکیمون، حالا بسته به سنی که داشتیم زمانی که آیپاد توی اوج خودش بود، یه تأثیر خیلی مهمی گذاشته بود، باعث تغییر خود شرکت اپل شده بود. به هر حال اپل قبل از آیپاد یه شرکت کامپیوتری بود، فقط با مکینتاش معروف بود، با اینکه سعی داشتن محصولات مختلفی تولید کنن ولی فقط و فقط مکینتاششون موفق بود تا موقع، اون هم شکستایی داشت، ولی با اومدن آیپاد یهو نشون دادن که اپل میتونه محصولات خیلی مختلفی رو تولید کنه و توی اونها موفق باشه. آیپاد بود که باعث شد آیفون امروزی رو داشته باشیم، آیپد رو داشته باشیم، اپل واچ رو داشته باشیم، حتی پیشرفت‌های مک رو ببینیم و واقعا یه جورایی آیپاد بود که مسیر اپل رو تغییر داد و خیلی محصول مهمی برای خود اپل به حساب می اومد. اولین آیپاد سال 2001 معرفی شده بود، استیو جابز رو خیلی با شکوه معرفی کرد و اون موقع میگفتن که 1000 تا آهنگ رو میتونید توی جیب خودتون جا بدید. با پیدایش هارد دیسک‌های کوچیک اپل تونسته بود آیپاد رو درست کنه و بتونه اون شعار براش انتخاب کنه که 1000 تا آهنگ بتونید توی جیب خودتون داشته باشید. و طی سالیان سال نسخه‌های مختلفی از آیپاد، آیپاد نانو، آیپاد شافل و آیپاد تاچ معروف‌ترینشون بود که عرضه شد و اپل آیپاد رو توی انواع مختلفی در ابعاد مختلفی معرفی عرضه کرده بود. و به شخصه من اولین بار با آیپاد نانو نسل 4 با آیپاد آشنا شدم، یه دفعه که رفته بودم پاساژ پایتخت توی تهران، اگه بشناسید، تو پشت ویترین یکی از مغازا آیپاد نانو نسل 4 موقع دیده بودم. الان تصویرش رو بهتون نشون میدم روی صفحه و خیلی برام چیز جالبی بود. راجب مک موقع شنیده بودم، خب خیلی تقریبا بچه به حساب میمدم و راجب مک شنیده بودم، ولی آیپاد باعث شد که بیام بخونم راجب اپل و سرچ کنم تو اینترنت راجب اپل و خیلی اون آیپاد رو دوست داشتم، هنوز دارمش، حالا متاسفانه الان پیشم نیست، توی ایرانه، با خودم نیاوردم آیپادامو. و آیپاد نانو نسل 6 خیلی افراد شناختنش که شبیه اپل واچ بود، ولی از همه مهمتر آیپاد تاچ بود که بین من و دوستام خیلی تاثیرگذار بود. چرا؟ چون آیفون که معرفی شد خب یکم قیمتش زیاد بود، ولی اپل اومد آیپاد تاچ رو معرفی کرد که شبیه به آیفون بود ولی فقط سیم کارت نمیخورد اون موقع، اکثر امکانات آیفون رو داشت و خیلی ها با آیپاد تاچ نسل اول با اپل آشنا شدن و مثلا اولین دستگاه اپل که تجربه کردن آیپاد تاچ نسل اول، نسل دوم، نسل سوم بود. خیلی از دوستای خود من دلیل آشناییمون با هم که تا به امروز هم دوستیم با هم، همون آیپاد تاچی بود که مثلا چجوری اینو ریستورش کنیم، چجوری جیل بریکش کنیم، چجوری روش بازی بریزیم، چجوری روش اپلیکیشن بریزیم. و خیلی از میگم خیلی از دوستی های من اینطوری شکل گرفته که تا امروز باقی مونده. یعنی تاثیر آیپاد توی زندگی من به شخص خیلی بیشتر از چیزیه که، یعنی فقط یه دستگاه نبوده، واقعا باعث پیدایش خیلی چیزا شده. علاقه من به حالا همین حوزه و اینا از شاید آیپاد به وجود اومده، یعنی اگه آیپاد نبود من هیچ وقت وارد این دنیا ها نمی‌شدم، با آیفون آشنا نمی‌شدم، بعدش حالا آیپاد و مک و همه اینا. و خلاصه برای نسل من خیلی اسکا تاثیرگذاری بود. آیپاد تاچ هم تو که گفتم نسل اولش با آیفون نسل اول معرفی شد، همینطور سال به سال با آیفون ها اپگرید میشد. با آیفون 4 نسل 4 اومد که خب دوربین پشت و جلو داشت، مثل آیفون 4 که دوربین جلو برای اولین بار داشت، آیپاد تاچ نسل 4 جفت دوربین ها رو برای اولین بار گرفت. یه سری پروتوتایپ اپل از آیپاد تاچ نسل 3 درست کرده بود که دوربین پشتش، ولی هیچ وقت آیپاد تاچ نسل 3 با دوربین عرضه نشد و همیشه بی دوربین بود. تا نسل 4 نسل 4 برای اولین بار رنگ سفیدم بعد چند ماه ازش عرضه شد. و میگم همینطوری داشت پا به پای آیفون سال به سال اپگرید میشد. با آیفون 4S ما آیپاد تاچ جدیدی نداشتیم، ولی با آیفون 5 خیلی جالب، میگم یعنی تا زمانی برای اپل خیلی دستگاه مهمی به حساب میومد که
پا به پای آیفون اون رو آپگرید میکرد و حتی وقتی آیفون 5 اومد و برای اولین بار سایز صفحه نمایش آیفون بزرگتر شد و از 3.5 اینچ به 4 اینچ تغییر پیدا کرد، آیپاد تاچ هم این تغییر رو داشت و صفحش بزرگتر شد، پورت لایتنینگ رو گرفت، تو چند تا رنگ مختلف عرضه شد و میگم خیلی برای اپل مهم بود. تا اینکه یهو دیگه از سال بعدش که آیفون 5 اومد، مثلا ما انتظار داشتیم آیپاد تاچ هم دکمه هوم تاچ آی دی دار بگیره، نگرفت، همینجوری فراموش شد. تا چند سال بعدش یه نسل 6 می ازش اومد که صرفا سی پی یوش رو آپگرید کرد تا بتونه آپدیت های آی او اس رو بگیره، وگرنه مجبور بودش حذفش کنه. و دوباره چند سال بعدش هم که گفتم سال 2019 نسل 7 و در واقع الان دیگه میشه بهش گفت آخرین آیپاد رو اپل معرفی کرد که چیپ A10 رو داره، برای چیپ قدیمی به حساب میاد، ولی میگم این آپگرید هم فقط برای این بود که این دستگاه بتونه آپگرید های آی او اس رو که اون سال قرار معرفی بشه بگیره. خیلی هم میگفتن که اپل آیپاد رو دیسکانتینیو نمیکنه چون نمیخواد توی تیتر خبرها بیاد که اپل آیپاد رو کشته در واقع، چون برای اپل هم خیلی دستگاه مهمی بوده آیپاد و اگه این کار رو چند سال پیش میکرد خب این هدلاین، این تیتر خبری رو میدید اپل و نمیخواست این رو ببینه. ولی به هر حال دیگه امسال به جایی رسید که حضور آیپاد تاچ و حضور آیپاد توی لاین محصولاتش دیگه براش توجیهی نداشت و دیگه این رو در واقع به جون خرید تا آیپاد رو حذف کنه و دیگه دردسر تولید و ارزش و پشتیبانی ازش رو یک بار برای همیشه دیگه نداشته باشه. یه سری شایعه هم سال پیش شده بود که به مناسبت 20 سالگی آیپاد شاید یه نسخه خاص از آیپاد تاچ در راه باشه، ولی من خودم باورم نمیشد، این اتفاق هم نیفتاد و در نهایت همین آیپاد شد آخرین نسل آیپاد و باید باش خدافظی کنیم. بسته‌بندی شبیه به همون نسل پنجمی که سال 2012 عرضه شده بود، خدا آیپاد روشه، یه استیکر جلوش عکس میگم دیگه، هم آیپاد تاچ این حالت رو داشتن که یه استیکر هوم اسکرین روشون چسبیده بود، شما رو باز میکردین و میکندید و آیپاد زیرش بود، همین خود آیپاد واقعا این جلو، اینم خودش بسته‌بندی های معروف آیپاد بود، پشتش ظرفیتش نوشته شد و زیرش هم سرلامبر و اینا، با یه چسب از این بالا باز میشد که آره یادش بخیر. و شما بلافاصله بعد از باز کردن جعبش با خود آیپادتون روبرو میشدید که روی این شیشه قرار گرفته بود، این تیکه پلاستیکه، حالا شیشه پلاستیک، و میگم این استیکری که اینجا بود رو میتونستین بکنید و خود آیپاد تاچ حالا اینجا این زیر قرار گرفته و میتونید درش بیارید. این آیپاد تاچ هم مثل اون نسل پنجمش تو چند رنگ مختلف عرضه شد، اینجا رنگ قرمزش رو داریم، روشنش میکنم که آیسش هم بیاد ببینیم ورژن چند رو اجرا میکنه. به عنوان آخرین سری از آیپاد های تولید شده اینم رنگ قرمزشه، دوربینش، آنتناش، پورت لایتنینگ، پورت هدفون، جک 3.5 میلیمتری، اسپیکرش و همین، چیز خاصی دیگه نداره، میذاریمش کنار. زیر خود آیپاد هم اینجا ما یه سری دفترچه داریم، یه استیکر اپ، دو تا استیکر اپل داریم، یه دونه کابل لایتنینگ داریم، یو اس بی ای به لایتنینگ، بعد محصول قدیمی به حساب میاد، و یه دونه ایرپاد سیمدار، همون ایرپاد با پورت 3.5 میلیمتری، چون به هر حال این آیپاد هدفون جک رو داره. و همین، جعبش خیلی ساده بود. اون قدیما محصول اپلی به حساب میومد که آداپتور توی جعبش نبود و حالا به هر حال انقدر اومدیم جلو که نه تنها آداپتور از جعبه آیفون حذف شد، بلکه هدفون هم حذف شد و فقط ما موندیم و یه کابل لایتنینگ فعلا، تا ببینیم در آینده چه چیزای دیگه ای از جعبه آیفون ها حذف میشه. ولی به هر حال این جعبه آیپاد تاچ بود، توی چند سالی که عرضه شد همه نسخاش همینطوری بود داخلشون، یه کابل و یه هدفون و خود آیپاد، آداپتور هم باید جدا می‌خریدید. و اینم روشن شد، ارور باتری 20% به من داد، یعنی باتریش خیلی تو وضعیت خوبی نیست، یکم باید شارژ بشه، ولی داره iOS 15 رو اجرا میکنه، پس یعنی اخیراً تولید شده. این صفحه هلویی که نشون میده به هر حال این صفحه مال iOS 15، یعنی داره آخرین نسخه اجرا میکنه، یعنی توی همین چند ماه اخیر اپل هنوز اینو داشته تولید میکرده. و به هر حال دوران هر چیزی به پایان میرسه، دوران آیپاد هم با این آیپاد تاچ نسل 7 به پایان رسید. همونطور که گفتم خود آیپاد رو داشتیم، آیپاد ویدیو رو یه دوره‌ای داشتیم، آیپاد شافل رو داشتیم، آیپاد نانو رو داشتیم و آیپاد تاچ رو داشتیم، میگم تو نسخه های مختلفی، اسپیشال ادیشن های مختلفی همیشه عرضه میشد. اما به هر حال اپل چند سال پیش آیپاد کلاسیک رو دیسکانتینیو کرد، بعد آیپاد شافل رو دیسکانتینیو کرد، آیپاد نانو رو دیسکانتینیو کرد و مونده بود آیپاد تاچ که اون رو هم این ماه بالاخره
باش خدافظی کرد و خانواده آیپاد عمرش به پایان رسید. من شاید تو این ویدیو کم یواشتر حرف زدم چون به هر حال یه واقعا یه غمی توی من هست در این اتفاق، شاید برای شما نباشه، منطقیه که شما اگه خاطراتی که من با حالا کلمه آیپاد دارم رو نداشته باشید، ولی به هر حال یه چیزی بود، یه چیز شخصی برای خودم بود که به نظرم جاش بود براش یه ویدیو توی کانالم داشته باشم. شما احتمالاً اگه از نسل من باشید، از نسل قبل من باشید، حتما خاطره با آیپاد دارید، چون به هر حال میگم یه سری‌ها با خود آیپاد ها قبل از آیپاد تاچ خاطره دارن. مثلا من میگم آیپاد نانوی نسل 4 رو یادمه، نسل 5مش یه دوربین پشتش اضافه شد و نسل 6مش که میگم پدر بزرگ اپل واچ فعلیه که اون مربعی شکل شد که خیلی‌ها با بند ساعت روی دستشون می‌بستن. بعد خب خود آیپاد تاچ که دنیای خاص خودش بود، آیفونی بود که سیم کارت نمیخورد، تا چندین سال، تا 5 سال 6 سال همزمان با آیفون آپدیت میشد، خیلی اون رو انتخاب میکردن، خیلی گوشی عادی داشتن، سمارت فون نداشتن و یه آیپاد تاچ کنارش میگرفتن، تا اینکه دیگه انقدر سمارت فون ها بزرگ و ضروری شدن تا دیگه وجود آیپاد تاچ هم معنی نداشت، حتی دیگه نمیسرفید برای بچه‌ها هم بخرن چون آیفون های قدیمی تر میتونستن با قیمت های پایین تر بگیرن. بعد دیگه اون گپ اختلاف سخت افزاریشون دیگه پا به پای آیفون ها آخرین چیپ ها رو نمیگرفتن و اختلاف سخت افزاریشون اونقدر زیاد شد که کند باشم میگم الان این آخرین نسلش چیپ A10 رو داره که خب خیلی قدیمی شده دیگه الان تو سال 2022. و خلاصه این خاطرات من با آیپاد بود، دوستیایی که شکل داد توی زندگی من، تاثیرگذارترین دوستیای من بودن، چیزایی که به من حالا یاد داد به واسطه iOS بعدش باعث شد که کار و زندگیم رو داشته باشم، منو مثلا به برنامه نویسی iOS علاقه مند کرد، پیدایش آیپاد تاچ، دیدنش، چون به هر حال آیفون خیلی خاص‌تر بود، دست هر کسی نبود، ولی آیپاد تاچ دست افراد بیشتر دیده میشد، باعث میشد گفتمان حول و محور iOS یا همون آیفون OS اون سالها بیشتر باشه. ولی به هر حال آیپاد محصولی بود که اپل رو از شرکت کامپیوتری خارج کرد، بیس پیدایش آیفون رو پدید آورد و خب آیفون خودش انقدر بزرگ شد تا امروز این آیفون باعث شد که لاین محبوب آیپاد بعد 20 سال به پایان برسه. ببینیم که 20 سالگی آیفون کجاست، خیلی نمونده، در واقع 5 سال مونده تا به 20 سالگی آیفون هم برسیم، سال 2027 میشه، الان خیلی دور به نظر میاد ولی 5 سال دیگه میتونیم بیایم سراغ این ویدیو ببینیمش که اون موقع آیفون کجاست، چون به هر حال دوره هر چیزی تموم میشه. این خاطرات من بود با آیپاد، شما هم خاطراتتون با آیپاد رو توی بخش کامنت ها بنویسید با هم مرور کنیم، خاطره جالبی اگه دارید حتما بنویسید، دوست دارم بخونم، دیگران هم قطعا براشون جالبه اگه موضوع آیپاد رو دوست داشتن اومدن سراغ این ویدیو. و از خودتون مراقبت کنید، فعلا خدافظی میکنم باهاتون تا ویدیوهای بعدی، لایک و سابسکرایب فراموش نشه، میبینمتون.